چقدر دوستش دارم ماکانه. بعضی ها خوبه، بعضی هم بد. اومدی امروز نسبت به هر سال خیلی خلوت، قبلا خیلی شلوغ‌تر بود. ولی خیلی از این میکروفون خیلی این بار تبلیغات امسال زیاد شدن، ولی خب جمعیت خیلی کم بود. هر سال خیلی زیادی اومدی، امسال کلا یکم مردم ناراحتن، با حقشون میگم. عادیه، هم فشار مالی، فشار زندگی، یا زندگی معمولی هم واقعا ما نمیتونیم داشته باشیم. ما داریم جنگیم سیاه زندگی خیلی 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 معمولی. ما هم میتونیم انجام بدیم. دقیقاً ما نیاز اول زنده مونه داریم سشوی زنجیم، نیاز هر انسانی. زهرا داخل باشگاه بی خیلی ناراحت بی. خب بعد گم چته دندایی گو ما همه درس علم خوب دایم، ولی یکیش معلم خوب فقط سیمزه خیلی خوب نزه گم خب الان با چه بکنیم؟ گو همه جایزه داین بعد و ما نداین. امام رم یکم پرسجو کم دیوم والدین شانسیشون جایزه سین. خب معمولا مدرسه خوب جوری ها. والدین سیشون جایزه سین، خب مثلا با عنوان شاگرد بدی. بعد رم گشتم همون ساعتی که به رفیقلش کادو دایه بیان. خب این ساعت حسام سیش گم هم یکم روحیه داشته بود. خیلی کار خوبی کردی. هم یکم روحیه داشته بود، همین که بیشتر تلاش کنه. ناامید نبود. ناامید نبود چون خیلی ناراحت بود. نه خیلی کار خوبی کردی. مثلا دوست نارم ناراحت بود. بچه خوبیه. استعدادش هم خوبه، لاغر استعدادش خراب نبود. حالا خب من زیاد اوضاع مالیم خونه بیدیه گم اشکال نارد قلبستون میستش که یکم روحیه داشته بود. بچه یه مثلا بلوغه ترسام روحیش بخوره.
نه کار خوبی کردی. سلام، خوبی؟ مامان خبر؟ سلام چی کنی؟ هیچی برا داخل. برا مویان، برا. هم برا. تو بزرگی سلام. چه خبر چته؟ اصلا هر چیه سینما اینجا کنه خواهد اصلا اینو سرما بیا بشت دارم چطوری؟ چطوری؟ سلام خوبی؟ سلام گوری بی راهپیمایی بی؟ نه کجا دارید؟ درسه خبر خوبی؟ بیا بشین چه خبر چی کنی؟ خوبی؟ گوری بی درس او شو که کیکتون خود رومه؟ ها خوشمزه درومه یا نیست؟ و ما خداره؟ مدرعه حتما دنا کوره لنا هم مونه بابا امینه ده خود چند تا دایره و مثلث مربع دوش سیش درست کرد و طلای باشون بازی کنه بعد نمیرش بهتر نبود نه ایگم بور میشتوشون به نظرت؟ قبول میشه بدو همین دنبازه دلا از اومدش این چه بره نوستا واسه بریم چه بریم نشون بهش همین شمایی خب به نمایشی که چه اردی بریمش دویدش خوبه سی پرچه من که دوی آبش نه کارو پر کردن نارم کامیرا من هم یه دندونه که یا نه؟ فکر کن دندونه آخه مثلا من عکسش هم که سر کردم میگار دندون بید چون داشت یاره سفت است رعل افونت دیده نه بیزدرش چها من تعجب کردم انا ناموسش کنده میشه زهرا داخل باشگاه خیلی کارش خوبه یکم اون روز ناراحت بود ها؟ چشم نه یکم هی ناراحت بود رومه گو مو همیشه تلاش خمه کنم ولی معلمه من کادو نیده بعد یکم رم تحقیق کردم دیگه معلمه مامانه چون سیشون رسونه ناراحت نبود خب؟ ام بیان یه معلمان نمایش شدن در سیب دانش آموزه بیستونه معلمان میاد شد چون این گذاشون من حقیقت دستم خالی سیشون هست یا کم تا دستمون ادامه چی من چون دستم خالی بیست چون اندر من پرسیم به زهرا درسش خیلی خوبه واسه یکم ناراحت بگم درسم و او شاگرد او بهتر بی و او کادو دام و من ندایم زنگم زنگم بیوری سیشون بریم ما پینه بریم فعلا چی بسونیم بخی شوام نجنسی بشون یعنی خیلی بیوریم اونو بیش داخل ما حالا چون هم داخل باشگاه دور خوییه هم قلا و ما بیشتر درس بخونه میه کادوی سیش سه یا بیبسم به قربونت برم بیا بدت بشم آدشگاه مدرسش داری؟ دوست ممنون دوستش داری؟ مبارکه عزیزم بکن چه دسته؟ کن چه دست؟ ممنون دست بیداری
مبارکت عزیزم. در قلبه هم داخل باشگاه خوب تمرین بکنی، هم درست قشنگ بخونی بیشتر دست دارم. قربونه سلامت به عزیزم. ماما یه نامی مستی ایدی و روزی. بله. آمده خیلی من نجام بود. همو قبل از اینکه او اتفاق سیواسه و درخواست دادگاه رو فرستم تا حالا طول کشیه. دفعه چی میدم؟ بلا احساس کنم یه مدت به عیدی دیر بوم، شاید یکم رفتارش بهتر رو بنونم خودم. من بود سنه حرف نیو بود چه چی نیست در هم زندگی نکنیم باز صحبت کن من هرچی باید صحبت کنم خب من هر نینه بمون یه ما ما دستش ناراحتی مثلا اخلاقش اصلا رفتارش اصلا زیاد خوب نیسته اول خیلی خوبیده نانا مثلا چوبی چه اتفاقی بسکی تو یعنی خونم یعنی دوی میشه تعریفی داری ترام تر خوبیه فیلانه بهمانی تعریفی خیلی باز دوباره ناشه بچه بروزی اصلا همون موقع که من مریض بیامدی بشه به دستان فقط اصلا نه اومته نه پوست مکه نه یه چی گو همیشه اینطوره در آقا درفت آخه مثلا آقا دباغمون نبا با یکی که دور اطرافشان فرق داشته باسیش من نبا فرق داشته بود باشه فرق داشته بود وقتی در خوشی دور اخلاقش نیشه همیشه گم شاب بچه به دنیا بیا اول ذوق و اخلاقش ولی خدا بچه نلیسی همیشه گم شاب یه حکمتی بی که او بچه نلیش که بیا خب بازم بچه داره بود بازم برای دکتر تلاش کن یه جوری بچه داره بود شاید که اخلاق شازده بوده خوشم میخوای که خوشی مثلا 1% بخواسته میگم طوری نیست ولی انگار خوشم میخوام مثلا به قول تو الان که نامه بیتتون خیلی اصلا اومه بشینه بگه این نامه چنه اومه بگو پس خیلی چه بکنی این کار نکن اصلا هیچی نگو خدا بعد پشت رفتی آجی مریض دارم چته من چه کردی که دنیا بری یا جوانمی چیتره تانه هرپیلیه خب فان رتان قبیش تایی رتان قبیش ده هر چی بی کلان زید روی سر خب نبا اصلا این بکردی جوانمه که اینه باید بدونش که یکم بره مثلا جوانمه که اصلا فقط دستشیب زمان درشه بواندی بعد اصلا 4-5 تا دنم تا بواندی هم تا اوبریزی سرش بیاوره نه اصلا لیستان چف چیز دیدم و این کردم باید اصلا چیه تمیز چی چاسا دیگه هرچی اصلا اداره اون زمان رو بگی کنیم نمیدونم تعدیل ایست اداری کنم جیلی میخواره برای دکتر نرم مایات زیاد بخور مایات زیاد بخور تا اون اینش بیا برسنش یعنی من ریمه دیگه من از این چرده یه اینی بگه یه تستریهی بگه دست گام برزو برم دکتر بود به تمرینش مایی؟ نه تمیشه من بسته برام دم بیمارستان خوش برای خیلی نفس بخوام دکتر دم بیمارستان برام نرایی که خواهم دکتر خواهم؟ نه اون زنگ ایدم دو کمیلی تا فرستاد داروسی فرستان جزوی نپیوام دشکن تا تمیز بسته تا خیلی نیدی پرخمینه اونا خوب روز اشکان دامن بینامه سیکنون من برای زنگش بزن برای تیزینت بشی بلنسش یه مشکل تو سنه نگاه خوشم میخواب به نظرم تا مشکلی بهتر زیر من دست در نکن آجی تانوری قربونت عزیزی سلامت قربونت فدات بشم قربونت دست در کارنوری زنم دست در بشم عزیزم شایم گفتهش کارنوری سلام کشمه شایم کارنوری آجی حالا سن گوشی نکنم بینام من اینه مدرسه لنانه سن خدا کارنوری خدا تا یه دقیقه برم
آدرس کرو دارند کوچه مهون امیر هستم من زیر زمین دفتر خدمات پیک امیره امیر یه دقیقه برم بگم شماره اشتباه نوشته بیان تیغه بردار من کیفیتشون چطوره اوه 105 نمش خوبه منه جنسشون نانم زیاد سرم دارم لباس کاراته بگو خواه خب ایریگو 450 بعد من همین سایت ده 350 به نظرت همون رو سفارش نام بیاستی بچن؟ اگه ارزون تره هادیه خود 100 من ارزون تره سفارش به اشکال ناره پیل نارم چقدر خطا خون بمید به حداقل 10 دست بسونم نه؟ 10 تا 350 تومن چقدر بود؟ 3500 دوری بدی؟ ها دارم تا یه زنگی به آقای آدینه بزنم یه جین شبیه نامت چه غیرم خوبی مامانی؟ مامان جون داره چی کار میکنه؟ الله اکبر میکنه؟ الله اکبر تعطیل بود مامان؟ تعطیل بود؟ زنگ زدم معلمش گفت امروز 22 بهمن تعطیله ها؟ که؟ دوشنبه و هفته اینا مال کیه مامان؟ امیر تو خریدی؟ من یکشو بخورم؟ ممنون مامان لواشک میدونی که برات ضرر داره نه نمیخوره گفت نمیخوره آدامس کن امیر رفت خرید دارش؟ آره مامانش تو مغازه بود دیگه پول نداشت. تعلم مامانش رفت برو مامان نمیدونی من نمیام یا گوش درست که مامان؟ مبارکش با قارونه
حالا این شاشی؟ فعلا که نه تا درس رو بخونم. خب سلامتی. باشه. طبیعت شما منتظر گفتم. اما نیلت بره. یا با چه او یا با او تو. نونه نمیسازم. حالا که خبر سراغ تو. که خبر سراغ تو. امروز بارونه. یه روز دست جمعی همه تو جمع آبوی تا بیان بره کجا تپهش برو. هیچ کاری نمی‌کنم. تپه دستشویشه. بخواد نکنه. بزرگه. زنده. او همه قد. امیر محمد راضی ستایش عروسی کنه؟ نه. نه چه؟ درس رو بخونه آجیش. دستشو بخونه بیا. بعدش من خواستگار شنزایی؟ نه چی شد؟ من مشکات لباس سردشم که آجه او سرد. بیا اینجا بیا اینجا. بیا اینجا تا جلو نشین بیا. دستشو دفت نکنی من گرسنه. خواستم برم آرشگاه خب یا آرشگاه خوبی آزاد ارزان خویه نمیدی لگونی رو؟ به چی کنیم؟ بخواستم برم ببینیم بشکنم اون کسی سراغ داری تا دقیقه با هم یه رفیق داره اسمش تابان اتفاقا خب من خواستم بدیم برای نتونم. کی بریم که وقت میری تو نو تا نهار مرا بخوری بعد بریم. باشه اگه کار که با هم برسه بیکار فرست. امیر محمد برو کسی تایش خب شتنای من با برم ماشین ببیارم. خب باش با هم البته ماشین خاطره. فرات ماشین تدی یا با زنده برم. تو نی هر جو خود راحتی خواستی بارش خواستی هم وان ری تنیه برم ما؟ یه نشون انگار من قرار نیست صبر عروسی. صبر عروسی به تا بودم. نه خب جای نگی باشه بریم نه مامان دفعه. با خوشگل تکی میسن نه تو بیا برم. دوباره قشنگ گفتنی نه نه من بذار نه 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 ما آرش نمیخوام بیارش قشنگ وای رو نه بیا از همین حساب میکرو ابرد چنی زنه. نه نه ببرم مثلا توی کشو نه نمیخوام. چشو نگاه؟ کدوم شما می‌خواید؟ میگرد نه بوتاکس؟ نه بوتاکس بدین نه نه واسه گردان بده نیه بیرون. نیه کنه لکی نه نمیخوام دم پیرم نه کی گفت پیری؟ چه چیلیته قشنگ ما نمیخوام منو ماما نی؟ نه باز من از بعد دوتا نه میشاخصی تلفن خب صبح خب چه ربطی داره؟ راستی من نخواه این کنی. بیا تا برو اینطوری نیست من شش متر لیاتی نه نه فهمم نه کار با اینا من نمیرم بیا برای بخون همین لباس اصلا و درد میخواد 2 میلیون هم بده که پول داخلش. مامان کی داری زنه مامان؟ مامان کی داره زنه؟ آجی جونم موسادم در کار داره مشکوک بی داخل؟ بیا اینجا بیا کار داره نه مشکوک بی عجله داخل داره. خواهی گم بگو بی داخل باش خیلی باشی موسا لینا کجا بودی؟ مامانت کجاست؟ امروز نرفتیم تو باغ؟ سلام سلام چطوری؟ خوبی چه خوبی خبر؟ قربون حالت سلامت خوبه؟ بیم چت بیا تو بیا بشین چی کنی خوبی؟ قربون سلامت امروز نرفتی باغ؟ امروز نه نرایم چه؟ بارونه سی بارون نرفتی؟ ها بیا تو بشین مامان چه خبر؟ بیا بشین خوبه همشون حتما شخص بالا خوبی موسا آه، حالت خوبی. خوبی بیا بالا بشین من راحتم همش هستی بالا نه میره راحت خوش اومد زحمت خبر چت بیا انگار سلامتی. زنده درو بگو مسافرت داشت ها رم کلانتری خب حتی زنگ زد و شما بگیم همین من چی بگیم محمود پرونده زنگ زد گو بیو زنگ زد گوشی خود جواب نده اتفاقا تازه تماس خاموش رو شدی؟ چکی کردم دیام تماس با دست 20 دابی یا که هرچی زنگ زدم جواب نیدم
نه شماره من فکر کنم دش بیده شماره دوم بیسی پرونده سرش بیده نه که ماما چه زنگ زیگو سیزیان پروندن که با یه بند خانه جفتیمه اومه اعتراف کرده که آقا کار خوندیه که بند خانه جفتیمه یه اعتراف کرد ولی تو چی معلومه رفیق ایدی هم هست یعنی ایدی خبر داشت؟ نه ایدی خوش خبر ناره ولی یو ازارن یه پیجی و ایدی طلبکار بی یعنی با خاطر هرچی پیجی خاص ایدی بسونه ایدی نیاش اذیتش یه سال 2 ساله خاطر همین یه بلان رو اومه کار که هدفش هم چی بیا اطلاعی چی باره اومه دیتی تا چی نوشتی نم تو شو یه چیزه تو رفته ولی ایدی خوشن خبر ناره تو باز منی خبر نداره؟ حالا چیزی چه به ما گفته نونم دیم چیزی چو رو او معمول آگاهی به ما گویی نگفته حالا که خیلی رضایتی چیزی هش بینگون والا من نونم باید خودتون تصمیم بگیریم رضایتش بده؟ رضایانش جوریه والا من دیم باز ما خوشه؟ یعنی بازم از طرف ایدی بیاد؟ والا چیزی چو گفت ایدی خوش خبر ناره گفت خوش اصلا در زیان نیسته گفت همون خود بنده خدا چه جرفتنشون گفت اعتراف چه گفت 1 سال دنبال ایدی هم هستن 1 سال دنبالشون پیداش نیکنم بعد او ولی بعد پرسی میرون یه گفتن زنبچه شیره کاری کنه یه ما همی تو اونم هدف من بیچو بیام یه چیزی برم ما تا هیچی نیست نه اطلاعی داشت نه هیچی وسیله هیچی هم داشت برم یه مجبوری این تو هم بدیم چه نگاهی چی بزنم شو برم همین نونستن چه بسطه بین رو و بسطه هم تو بی خیلی هم ناراحت بی باید یه تصمیم خودته خیلی چون حکمشن خیلی سنگینه چون بچه همه بین برده حکمش خیلی سنگینه یا با رضایت بسونه نه با رضایتش بده خب بس اینه که حالا فاطمه خوشتینا هم نیسته ایدی هم هست چون ایدی هم بو بچه با رضایت به ایدی رضایت بده شما زرزل خویی کشی ایدی هم چون بدهکار و بنده خدایه یه وقتی به خاطر همون بدهکاریش هم مجبور رضایت بینونه یه وقتی تا نمیخواد شد و یه مشورتی کنیم نخیل چه کنیم یه خیلی رضایتش بینی خیلی به بچه‌اش که من فعلا بفرسته زندان که بازداشت موقته گفت نه فعلا بفرستین 6 زندان تا من باش رو صحبت کنم بخو همین در روزانی بعد قم بقول خود زندانی کسی که بلنده کار نکنه یکی دن اینجوری نکنه گفت فعلا بفرسته زندان تا اینا هم بشینن فاطمه ایدی حالا با هرچی خیلی مشورت کنی بشینی فکرت کنی حالا هر تصمیم داشتی تا بره با تصمیم تشکر برای بگم چه بگم دست در نکنه که بچه‌مو کشتی دست در نکنه که با چوزه این سران حالا نمون یه قصدش واقعا اینجا بیچی بستینا بکشی یا نه شاید هم دستش اینه بی ولی خود به هر حال این کار انجام داره با تاوانش هم پس بره حالا دیگه اونش خودی خیلی گذشت کنی یه بار قضیه هم ایدیه نه ایدی چه تصمیمی خواه جلسی بچهش میشه یه زنگ ایدی روز تا صبح یه قراره بره تا باش بره نخواد از ایدی زیاد خوب نیستم زیاد باشین نارم اگه خودی خیلی باش زنگ بزن تصمیم همجوری نخندش کنی مواظب بوده نه نیافتی نه بیشتر داشته باشیم مواظب باش چطور نه بیشتر مامانی ناراحتی بیشتر نه مواظب باش نیافتی نیافتیم رفتی مدرسه؟ آره؟ نه تا گفتی رفتی تعطیل بود تعطیل بود امروز؟ تو بنان بود تعطیل بود آه. نه رفتی که خب باش میرم و کار چیز داریم؟ دست در نکنه من میرم حالا خب یه تصمیم اینجوری دست در نکنه خواستم یه زنگ زیم گوشیم نجلو خواستم بیام یه خالتو بیام نخندش کنیم دست در نکنه خواهش کنیم کار داریم؟ سلام خدا خدا سلام